بعضی از قاتلای سریالی داستانشون انقدر جذابه که مثل یه فیلم سینمایی میمونه. از سرگذشتشون تا دستگیریشون پر از فراز و نشیده. داستان امروز ما هم از این مدله. اینجا دارکنس تیوی و میخوایم راجع به پرونده تد باندی صحبت کنیم. من حسینم. شنبه و چهارشنبه هر هفته یه پرونده واقعی رو با تمام جزئیات براتون بازگو میکنم. پس اگر به این ژانر علاقه داری ویدیو رو لایک کن، منو سابسکرایب کن که بزرگترین حمایت رو از من کردی. ممنون. طبق روال همیشه میریم سراغ سالهای اولیه زندگی تد باندی و از مادرش شروع میکنیم. النور لوئیس کاول بدون اینکه همسری داشته باشه یا رابطه احساسی شروع کرده باشه توی سن 22 سالگیش باردار میشه و از اونجایی که داستان ما داره توی سال 1946 میچرخه، باید بگم توی اون سالها حتی توی آمریکا خانواده‌ها خیلی سختگیرتر از الان بودن. مثل الان نبود که اگر همچین اتفاقی برای یه دختر مجرد بیفته کسی قضاوتش نکنه یا کاری به کارش نداشته باشن. توی اون دوران واقعا خانواده‌ها بیشتر سختگیری میکردن و این اتفاقی که برای لوئیز مجرد افتاده بود برای خودش و خانواده‌اش خیلی پرحاشیه و چالش برانگیز بود. به خاطر همین خانواده لوئیز اون از فیلادلفیا میفرستن به خانه مادران مجرد که اونجا ازش نگهداری کنن تا بچه‌شو به دنیا بیاره و بدون سر و صدا برگرده خونه. بنابراین توی 24 نوامبر 1946 لوئیس پسر خودشو به اسم تئودور باندی یا تد باندی به دنیا میاره. و این نکته رو بهتون بگم که پدر بیولوژیکی تد باندی هیچ موقع مشخص نمیشه که کیه. بعد از اینکه لوئیس تد رو به دنیا میاره برمیگرده فیلادلفیا پیش خانواده خودش. پدر و مادر لوئیس برای اینکه دخترشون توی مجردی بچه دار شده و به اصطلاح بدنامی براشون پیش نیاد تد رو به فرزندخوندگی قبول میکنن و طبیعتاً لوئیس رو به عنوان خواهر تد به بقیه معرفی میکنن. حتی تد تا سالها فکر میکرد لوئیس خواهرشه نه مادرش. یه ذره راجع به پدر بزرگ مادر بزرگ تد بهتون بگم که چه جور آدمایی بودن. پدر بزرگ تد ساموئل یه سرباز کهنه‌کار نیروی هوایی بود، یه آدم خشن که طبق روایت‌ها دست به زن هم داشته. اون از اختلالات روحی هم رنج می‌برد. مثلا میرفت توی خیابون راه میرفت و با خودش حرف میزد. حتی همسایه‌های ساموئل هم ازش راضی نبودن. اونا میگفتن خیلی آدم قلدر و پرحاشیه‌ایه و همینطور تاکید میکردن که خیلی نژاد پرسته. ولی از اون طرف مادر بزرگ تد یه آدم افسرده و خجالتی بود که بیشتر فشارهای ساموئل هم مادر بزرگش تحمل میکرد. با اینکه ساموئل خیلی آدم خشن و پرطرفداری نبود ولی تد مجذوب همین شخصیت ساموئل شده بود. اون بعدها میگه که پدر بزرگم الگوی منه. همچنین خود تد یه بچه معمولی بود مثل بقیه بچه‌ها ولی یه علاقه خیلی خاصی به چاقو داشت. حتی بعضی وقتا شروع میکرد به جمع کردن چاقوهای مختلف برای خودش مثل یک کلکسیون توی سن 3 سالگیش. حتی یه روایتی هم از خاله تد وجود داره که میگه یه سری که خواب بودم بیدار شدم دیدم تد دور تا دورش چاقو چیده و داره میخنده و لذت میبره. البته اینو بگم من خودم بچهای زیادی دیدم که از چاقو خوششون میاد. مامان باباهاشون هم همش میافتن دنبال بچه که این چاقوی جیز دست نزن. شما هم 100% دیدید. پس نمیشه گفت چون عاشق چاقو بوده تد باندی شده. همونطور که گفتم تد نمیدونست که لوئیس خواهرشه نه مادرش. واسه همین 2 تا روایت وجود داره که گفته میشه تد حقیقت رو میفهمه. روایت اول اینکه یه روز خیلی اتفاقی شناسنامه‌شو میبینه و متوجه میشه که لوئیس مادرشه. روایت دومم اینه که یه روز یکی از بچهای فامیل اونو حرومزاده خطاب میکنه و اونم میره شناسنامه‌شو میبینه و میفهمه لوئیس مادرشه. نمیدونم هم این بچه فامیل از کجا میدونسته. جفت روایت‌ها هم با عقل جور در میان هم با عقل جور در نمیان. ولی در نهایت توی اون سن و سال 3-4 سالگیش میفهمه که لوئیس مادرشه نه خواهرش. البته که یکی از همکارای تد به اسم انرول که قراره توی آینده راجبش حرف بزنیم میگه که تد تو سن 20 سالگی فهمید که پدر بزرگش پدر واقعی خودش نیست. خیلی مثل فیلم ترکیه‌ایاست ولی خب گفتم که داستان امروز مثل فیلم سینمایی میمونه. همین دلایل باعث شده بود که تد خیلی از مادرش متنفر بود چون همه اونو توی بچگی حرومزاده صدا میکردن. خود تد هم در آینده میگه دلیل قتل ها مادرمه چون اون هیچ موقع نگفت پدرت کیه. البته از یه طرف هم منطقی نگاه کنیم سخته ها. فکر کن 3 سالته تازه بفهمی
خواهرت نیست، مادرته. بگذاریم. توی سال 1951 تد با مادرش لوئیز وقتی که 4 سالشه از فیلادلفیا نقل مکان میکنن میرن واشنگتن. لوئیز مادرش اونجا با یه آقای آشنا میشه به اسم جانی باندی و با هم ازدواج میکنن و اینجاست که فامیلی باندی میاد روی تد و میشه تد باندی. البته که تد رابطه خوبی با پدر ناتنیش نداشت، نه واسه اینکه جانی بخواد اونو کتک بزنه یا مورد آزار و اذیت قرارش بده. در واقع جانی یه آدم بیسوادی بود، پول زیادی هم نداشت. اون از طبقه کارگر یا شاید بهتره بگم از طبقه پایینتر از کارگر زندگی میکرد و پول آنچنانی هم نداشت و به همین دلیل تد باش حال نمیکرد. ولی خود لوئیز و جانی چند تا فرزند با هم داشتن و خیلی خانواده شادی بودن. البته خود تد هم میگه هیچ موقع مادرم و جانی منو مورد آزار و اذیت قرار ندادن، ولی خودم با خواهر و برادرام توی یه خونه کوچیک بودیم و من خیلی از این قضیه رنج میبردم و همه این چیزا رو از چشم جانی ناپدری میدیدم. البته اینم بگم که تد همیشه بقیه رو مقصر رفتارهای خودش میدونه و هیچ موقع کارهای خودش رو گردن نمیگیره. تد توی دوران مدرسه‌اش خیلی پسر باهوشی بود، ولی از نظر اجتماعی که بخواد برای خودش دوستی پیدا کنه مشکل داشت. البته که همکلاسی‌های تد توی آینده که مصاحبه میکنن میگن تد خیلی دانش آموز ممتازی بود و ما همه دوستش داشتیم. اون رو دوست خودمون میدونستیم، ولی مشکل اینه که تد بقیه رو دوست خودش نمیدونست. برای تد سخت بود که به کسی اعتماد کنه و اون رو تو دایره دوستای خودش بیاره. اما وقتی که تد باندی به سن بلوغ میرسه یه کمی از مسیر خودش خارج میشه. مثلا یکی از کارهایی که تد توی اوقات فراغتش انجام میداد میرفت پشت پنجره همسایه‌ها و خانم‌های توی اون خونه رو دید میزد. مثلا اگه یه خانومی لباسش رو عوض میکرد یا کاری شبیه به این انجام میداد، دقیقاً مثل شکارچی شب ریچارد رامیرز که راجب بهش یه اپیزود با هم صحبت کردیم. و همینطور توی اون سن دزدی کردن‌هاش هم شروع میشه و معتقد بود که ما خانواده بیپولی هستیم و اگه من چیزی لازم داشته باشم خب طبیعتا باید اونو بدزدم دیگه. حالا توی سال 1966 تد میره دانشگاه واشنگتن و در رشته سخت‌ترین زبان دنیا یعنی چینی شروع به تحصیل میکنه. توی این دوران با یه دختر اهل کالیفرنیا آشنا میشه به اسم استفانی بروکس که یک دل نه 100 دل عاشقش میشه. استفانی یه دختر باهوش و ثروتمندی بود که موهای بلند و تیره با فرق وسط داشت. این شکل ظاهری استفانی یادتون باشه که خیلی مهمه. و تد هم میگه من عاشق استفانی شدم چون همه اون چیزایی که میخواستم و استفانی داشت. توی سال 1968 تد باندی از دانشگاه میاد بیرون و توی همین دوره هم بود که توی کمپین‌های سیاسی شرکت میکرد. همونطور که گفتم تد هنوز با استفانی دوست بود. استفانی پولدار بود، قدرت داشت، از نفوذ طبقاتی بالای برخوردار بود، ولی تد آسوپاس بود، از یه طبقه پایینی میومد و الانم که از دانشگاه اومده بود بیرون هدفی برای زندگیش نداشت، فقط از این کمپین میرفت به اون کمپین. به همین دلیلم بود توی سال 1968 استفانی رابطه‌شو با تد به هم میزنه و اینجاست که تد کاملا میشکنه. همین شکست عشقی بزرگ باعث شده بود که تد باندی بشه تد باندی الان. بنابراین تد از این رو به اون رو میشه، ولی تصمیم میگیره که هدفهای بزرگی داشته باشه که در آینده استفانی از این پشیمون بشه که تد رو ول کرد. و یه نکته دیگه بهتون بگم، یادتونه گفتم همکار تد در آینده میگه که تد توی سن 20 سالگیش فهمید پدر بزرگش پدر واقعیش نیست. الان دقیقاً همون دورانه. این دوتا اتفاق طبیعتاً جزو بزرگترین شکست‌های روحی تد محسوب میشه. یک سال بعد توی سال 1969 تد باندی توی یکی از بارهای سیاتل با یه خانومی آشنا میشه به اسم الیزابت که این دوتا قرار رابطه بلند مدتی با هم داشته باشن. یه ذره راجع به الیزابت بهتون بگم، اون یه مادر مجرد بود که اعتیاد خیلی شدیدی هم به الکل داشت. طبق گفته تد از اون مراقبت میکرد. خود الیزابت هم راجع به تد میگه اون خیلی مرد مهربون و صمیمی و گرمی بود، خیلی هم به من کمک میکرد. دوباره میریم یک سال جلوتر، توی سال 1970 تد باندی تصمیم میگیره دوباره بره دانشگاه، ولی این بار رشته روانپزشکی رو انتخاب میکنه. توی دانشگاه همه تد رو دوست داشتن، حتی استاداش هم باش حال میکردن. خودش هم نمره‌های خیلی بالایی می آورد و همه چی عالی بود. حتی اون تو سال 1971 توی یه مرکز مشاوره هم استخدام میشه. کار این مرکز مشاوره این بوده آدمایی که قصد خودکشی داشتن با این مرکز تماس میگرفتن و این مرکز بهشون امید به زندگی میداده تا از خودکشی منصرف بشن. و طبق گزارش‌ها تد توی کارش هم موفق بوده. کلی آدم که قصد خودکشی داشتن و تد باشون صحبت کرده بود و از خودکشی منصرفشون کرده بود.
اون همکار تد انرول هم که قبلتر راجب بهش باهاتون صحبت کردم توی همین مرکز با تد آشنا میشه. اون راجب جنایتکارا کتاب مینوشته و قبلا هم یه پلیس بوده. اتفاقا در آینده هم یه کتاب راجب تد باندی مینویسه که خیلی معروفه. و چیز عجیب اینه که انرول خب خودش راجب جنایتکارا کتاب مینوشت، قبلا هم که پلیس بوده، ولی در آینده میگه من از تد چیز مشکوکی ندیدم. اون برام قهوه میگرفت، خیلی مهربون و جذاب بود. اگه من خودم سنم کمتر بوده یه دختری داشتم، اون میتونست یه شوهر خیلی خوب باشه، از بس که این آدم مهربون و جذاب بوده. تد توی سال 1972 از دانشگاه با مدرک روانپزشکی فارغ التحصیل میشه و برای ادامه تحصیل از دانشکده حقوق یوتا و همینطور پیوجت سیتی براش دعوتنامه فرستاده میشه، ولی اون پیوجت سیتی رو انتخاب میکنه. اون تصمیم میگیره بره پیوجت سیتی و اونجاست که دوباره با استفانی عشق اولش وارد رابطه میشه. استفانی نمیدونست که تد با الیزابت توی رابطه است. از اون طرف الیزابت هم هیچ اطلاعی از استفانی نداشت، عملاً داشت به جفتشون خیانت میکرد. و حالا که تد باندی از دانشگاه فارغ التحصیل شده بود و میخواست تو رشته حقوق ادامه تحصیل بده و وکیل بشه، استفانی هم برگشته بود به رابطه. اینجاست که شاعر میگه برای خودم برگشتی یا چون که یاس شدم. اونا رابطهشون انقدر جدی شده بود که به همه دور و بریاشون میگفتن ما نامزدیم، میخوایم با هم ازدواج کنیم، ولی یهویی تو سال 1974 خود تد رابطهشو با استفانی به هم میزنه و دیگه هیچ موقع این دو نفر وارد رابطه نمیشن. بچه‌ها تد خیلی مریض بوده، میخواست به هدفاش برسه تا بتونه استفانی رو برگردونه به رابطه و این بار خودش به هم بزنه که یه انتقامی هم از استفانی گرفته باشه. توی آوریل 1974 تد از دانشکده حقوق هم میاد بیرون و یه دوره توی بخش خدمات اورژانسی و یه مدت هم توی بخش جلوگیری از جرم و جنایت توی سیاتل مشغول به کار میشه. قبل هر چیزی اینو بگم که تعداد قربانیای تد مشخص نیست. خودش میگه که من 36 نفر رو کشتم، ولی کارشناسا وقتی که تخمین زدن میگن اون احتمالاً 100 نفر یا بالاتر از 100 نفر رو به قتل رسونده. اغلب قتل‌های تد هم یه ذره شبیه به هم بودن. اون تو سر قربانیش میزد تا اونو بیهوش کنه و تا سرحد مرگ به اونا تجاوز میکرد. و یه مریضی هم توی وجود تد بود که چندین و چند بار به جسد قربانیاش تجاوز میکرد. البته اینا که چیزی نیست، بازم کارهای وحشتناک دیگه انجام میده که نمیخوام همشو یهویی الان بگم. آروم آروم که پیش میریم جلوتر بهتون کارهای عجیبتر و وحشتناک دیگه‌ش هم تعریف میکنم. یه نکته دیگه هم بهتون بگم، اسامی که توی رسانه‌ها پخش شده اسامی واقعی قربانیان نیست، چون خانواده هاشون میخواستن حریم خصوصیشون حفظ بشه. پس اسامی که من الان توی این پرونده میگم شاید توی منابع دیگه مختلف باشه و فرق کنه. پس اینجا میریم سراغ پیک اول جنایت‌های تد باندی که به اسمش ثبت شده. توی 4 ژانویه 1974 دقیقاً همون دورانی که با استفانی به هم زد، اولین قتل خودش رو انجام داد. یادتونه میگفتم یکی از کارهایی که میکرد این بود که میرفت پشت پنجره مردم و دخترهای داخل خونه رو دید میزد. اینجا تصمیم میگیره فقط به دید زدن قانع نباشه و وارد خونه طرف بشه. خونه یه دختر 18 ساله به اسم کدن. وقتی که کدن خواب بود، تد وارد خونهشون میشه، با یه میله آهنی اونقدر به کدن ضربه میزنه تا اون از هوش میره. با همون میله آهنی شروع میکنه به کدن تجاوز کردن. انقدر این کارو انجام میده که آسیب خیلی بزرگی به کدن وارد میشه که 10 روز توی بیمارستان بستری میشه، ولی خوشبختانه زنده میمونه. 1 ماه بعد از این ماجرا توی 1 فوریه 1974 لیندا رفته بود دانشگاه، ولی قرار بود بعد از دانشگاه شب برگرده پیش خانواده‌اش و با هم شام بخورن. وقتی که خبری از لیندا نمیشه، خانواده‌اش با 911 تماس میگیرن و پلیس وارد قضیه میشه. وقتی که پلیس وارد خونه لیندا میشه، میبینه تختش خونیه، اتاقش خونیه، حتی لباس خواب خونیش هم توی کمد آویزون شده. این یعنی وقتی که مجرم وارد خونه شده، لیندا خواب بوده، به اون حمله کرده، لباساشو در آورده و لیندا رو با خودش برده. و انقدر این کار رو بی سر و صدا انجام داده که هم اتاقی لیندا توی اتاق بغلی خواب بوده و چیزی متوجه نشده. تد باندی خودش در اعترافاتش در آینده میگه وقتی که وارد خونه لیندا شدم، لیندا خواب بود. به شدت اونو کتک زدم تا بیهوش شد، بعد لیندا رو از اتاقش دزدیدم. چیز وحشتناک اینه که در آینده جمجمه لیندا با استخوان فکش توی کوه تیلور توی کالیفرنیا پیدا میشه. توی همون سال کلی از دخترای دانشجو گم میشدن که میانگینش تقریبا میشه ماهی 1 نفر. توی 12 مارس دوباره یه دختر 19 ساله دیگه به اسم دانا منسن وقتی که داشته میرفته کنسرت دزدیده میشه. چند سال بعد اسکلت‌های دانا توی کوه تیلور پیدا میشه. البته که پلیس 100% مطمئن نبوده که این اسکلت‌ها متعلق به داناست، ولی بعدها خود تد اعتراف میکنه که این دختر 19 ساله رو کشته و این اسکلت‌ها هم متعلق به دانا بوده. توی 17 آوریل دوباره یه دختر 18 ساله دیگه به اسم سوزان
وقتی که داشت واسه یه جلسه به دانشگاه مرکزی واشنگتن میرفت ناپدید شد. بعدها مثل بقیه قربانی‌ها جمجمه و استخوان فک اون توی کوه تیلور پیدا میشه. یادتونه که میگفتم تیپ و قیافه استفانی یادتون باشه؟ تد همه قربانیاشو از آدمایی انتخاب میکرد که موهای تیره و بلند داشتن با فرق وسط. ولی سوزان یه فرقی با بقیه قربانیا داشت. موهای سوزان بلوند بود. یه سری شاهدم پیدا میشن که میگن قربانیا رو آخرین بار با یه مردی دیدن که ازشون کمک میخواسته. حالا یا میگفته ماشینش که یه فولکس بود خرابه بهش کمک کنن، یا اینکه دست و پاشو تد گچ میبست و از بقیه دخترها کمک میخواسته. چیز ناراحت کننده اینه که تد چون یه قیافه جذاب و کاریزماتیکی داشته مردم بهش کمک میکردن. باید قبول کنیم وقتی یکی یه قیافه جذابی داره اصلا تو ذهن آدم نمیگنجه که این آدم بخواد منو بکشه. و اینجاست که باید بدونیم قاتلای سریالی همشون شاخ و دم ندارن، همشون ترسناک نیستن. بعضی وقتا مثل تد باندی یه آدم جذاب و مهربونیه که درونش یه قاتل سریالیه. دوباره یه سری دیگه از کارهای وحشتناک تدو بهتون میگم. یه کاری که تد باندی انجام میداده سر قربانیاشو از بدنشون جدا میکرد و توی خونه یه جورای کلکسیون سر انسان داشته که بعضی وقتا یا با دیدن سرها یا با لمس کردن و کارهای شنیع انجام دادن با اون سرها لذت میبرده. و یه چیز دیگه این که اون بارها و بارها برمیگشته پیش جسد قربانیاش و به اونها تجاوز میکرده. انقدر این کارو تکرار میکرده تا اون جسدها تجزیه بشن و دیگه قابل لمس کردن نباشن. توی 6 می دوباره یه دختر 22 ساله دیگه از دانشگاه ایالتی مورگان گم میشه و جمجمش توی کوه تیلور پیدا میشه. یک جون دوباره یه دختر 22 ساله به اسم برندا رو داریم که مردم دیده بودن با یه مردی که دستاشو گچ گرفته داره صحبت میکنه. اون دخترم ناپدید میشه و جمجمش توی کوه تیلور پیدا میشه. کوه تیلور عملاً تبدیل شده بود به قبرستون جمجمه دخترای کم سن و سال. 10 روز بعد توی 11 جون 1974 یه دختر 18 ساله به اسم جورجن فقط یه کوچه بالاتر از خونه‌شون توی خونه دوست پسرش بود. وقتی که داشته مسافت یک کوچه رو برمیگشته تا خونه‌شون، تد اونو میدزده. شاهدایی که توی کوچه بودن میگن ساعتها یه آقایی با دست گچی داشته توی کوچه چرخ میزده. حتی از یه خانومم کمک میخواد. اون خانوم اونو کمک نمیکنه. ولی جورجن بیچاره میاد به کمک تد و ناپدید میشه. و چند وقت دیگه اسکلت‌های این دختر این بار توی منطقه ایساکوا پیدا میشه. توی همین دوران بوده که تد باندی با یه خانومی آشنا میشه به اسم کرول. این توی ذهنتون باشه چون آخر ویدیو راجع به کرول میخوایم حرف بزنیم. توی 14 جولای 1974 توی روز روشن تد باندی میره به یه پارک ساحلی و این بار لباس تنیس میپوشه. شروع میکنه از دخترای مختلف کمک خواستن که من تد هستم، بهم کمک کنید تا قایقمو از ماشینم بیرون بیارم. و واقعا هم داشته اسم خودشو میگفته که من تد هستم و از اسم مستعارم استفاده نمیکرده. و همه آدمایی که توی اون پارک ساحلی بودن اسم تد رو شنیده بودن و در نهایت جنیس 20 ساله درخواست کمک تد رو قبول میکنه که هممون میدونیم آخرش چی میشه. اما 4 ساعت بعد از این قضیه یه دختر دیگه به اسم دنیز که توی پارک ساحلی بوده از دوستاش جدا میشه که بره دستشویی. دوستاش وقتی که میبینن دارن پارکو میبندن و دنیز برنگشته به 911 زنگ میزنن. ولی وقتی که پلیس میاد نه دنیز رو پیدا میکنه نه جنیسو. و توی 6 دسامبر جسد جفتشون توی منطقه ایساکوا پیدا میشه. این 8 قربانی که تا اینجا بهتون گفتم قربانیایی بودن که اجسادشون توی کوه تیلور و منطقه ایساکوا پیدا میشه. میریم به آگوست سال 1974 وقتی که تد باندی دوباره از دانشگاه حقوق یوتا دعوتنامه دریافت میکنه و به یوتا نقل مکان میکنه. یه ماهی توی دانشگاه یوتا بوده که ناگهان گم شدن زنها توی اون منطقه هم شروع میشه. واسه همینه که واقعا تعداد قربانی‌های تد باندی مشخص نیست چون تو جاهای مختلف این کار رو انجام میداده و ما اونایی که تا الان ثبت شده رو فقط میگیم. توی 2 اکتبر نانسی 16 ساله رو میدزده. بعد از اینکه بهش تجاوز میکنه اونو خفه میکنه و به قتل میرسونه. البته خود تد بعدها میگه که من فقط قصد داشتم به نانسی تجاوز کنم ولی نمیدونم چی شد که موقع تجاوز اونو خفه کردم. 2 هفته بعد یه دختر 17 ساله به اسم ملیسا که اتفاقا دختر پلیس شهرم بوده وقتی که داشته از فسفودی برمیگشته خونه فقط 100 متر با خونهشون فاصله داشته تد اونو میدزده. دختر پلیس شهر رو دهنت سرویس تد باندی. بعدش با یه میله اونو کتک میزنه، با همون میله بهش تجاوز میکنه و بعد در حالی که ملیسا زنده بوده
توی کوهستان نزدیک خونهشون اونو رها میکنه. ملیسا انقدر کتک خورده بود که نمیتونست تکون بخوره. همون جوری توی اون کوهستان میمونه تا اینکه جون خودش رو از دست میده. کشتن آدما خیلی دردناکه وقتی داستانشون رو گوش میکنیم، ولی واقعا کشتن آدمایی که نوجوانن، تو سن 17 18 16 سالگی‌ان، واقعا دردناکتره. بازم توی 31 اکتبر لارن 17 ساله ناپدید میشه و جسدش چند روز بعد توی روز شکرگزاری توی رودخونه پیدا میشه. توی این قتل عامایی که تد میکرده یه نفرم بوده که تونسته از دست تد فرار کنه. توی 8 نوامبر تد خودش رو یه افسر پلیس جا میزنه، میره توی پاساژ سراغ کرول 18 ساله و بهش میگه که یکی قصد داشته وارد ماشین تو بشه، باید با من بیای اداره پلیس تا متن شکایت خودتو پر کنی. کارول سوار ماشین تد میشه، ولی وقتی که یه ذره جلوتر میرن میبینه که تد داره یه مسیر دیگه ای رو میره. اون تقریبا داره از شهر خارج میشه. واسه همین شروع میکنه به تد اعتراض کردن. تد هم همون لحظه دستبند رو در میاره و دستای کارول رو میبنده. توی اون درگیری‌ها خوشبختانه کارول میتونه از ماشین بپره پایین و فرار کنه، بره اداره پلیس و همه چی رو به پلیس بگه. اما بعد از فرار کارول، تد میره سراغ یه دختر دیگه. دبورا کنت وقتی که توی مدرسهشون داشته تئاتر بازی میکرده، از مدرسه میاد بیرون و تد اونو میدزده. معلم دبورا و چند تا از کارکنای تئاتر میگن که یه آقایی رو دیده بودن که با یه فولکس داشته توی اون منطقه میچرخیده و بعدها پلیس هم یه کلید از اونجا پیدا میکنه که کلید یه دستبند بوده، همون دستبندی که تد دستای کارولو باش بسته بود. توی همین دوران الیزابت دوست دختر تد خیلی به تد مشکوک شده بود. حتی توی همون دوران یه بارم با پلیس تماس گرفته بود و تد رو گزارش داده بود. الیزابت به خودش میگفت چرا هر وقت که یه خانومی ناپدید میشه تد هم اون شب خونه نیست. وقتی هم که برمیگرده کل روزو میخوابه از خستگی. انقدر این اتفاق تکرار شده بود که الیزابت کاملا شک کرده بود. همچنین الیزابت یهو توی خونه رو میدید یه وسیله‌ای هست که قبلا این وسیله رو نداشتن. یا حتی یه بار میگه روی میز تد یه تبر خیلی بزرگ و تیز دیدم. ازش پرسیدم این چیه؟ اونم یه جورایی منو پیچوند. ولی الیزابت توی وجود خودش میدونست که یه چیزی درست نیست. اما پلیسا تماس اول الیزابت رو نادیده میگیرن، چون که تد هیچ سابقه کیفری نداشت و آدم تحصیل کرده‌ای بود. البته که بجز الیزابت، همکار تد انرول یه بار به پلیس زنگ زده بود، گفته بود این نقاشی که از قاتل کشیدید خیلی شبیه تد باندیه. حالا الیزابت یه بار دیگه به پلیسا زنگ میزنه، میگه ببینید تد رفته دانشکده یوتا و اینجا دیگه کسی ناپدید نمیشه و به قتل نمیرسه، ولی اونجایی که تد رفته خانوما دارن ناپدید میشن و به قتل میرسن. این عجیب نیست براتون؟ نمیخواید تحقیق کنید؟ از اونجایی که تد توی اون پارک ساحلی به همه برگشته بود گفته بود من تد هستم، منو کمک میکنید، اسمشو همه شنیده بودن. این اسم به گوش پلیسا هم رسیده بود. واسه همین وقتی که الیزابت میگه اسم دوست پسرم تده، پلیس شک میکنه و تصمیم میگیره یه کاری انجام بده که شاید توی فیلم‌ها هم دیده باشید. پلیسا چند نفر رو به صف میکنن که قاتل هم جزو اوناست. اگه یه شاهدی بتونه اون قاتل رو تشخیص بده، این خودش یه مدرک حساب میشه. واسه همین پلیسا چند نفر رو میارن به صف میکنن، تد باندی رو همون وسط قرار میدن. یکی از شاهدایی هم که تو پارک ساحلی بوده رو میارن، ولی متاسفانه اون شاهد نمیتونه هیچ کدوم از اینا رو شناسایی کنه و تد باندی رو معرفی کنه. واسه همین میگه تد هیچ کدوم از اینا نیست و تد آزاد میشه. اینجا الیزابت دوباره با پلیسا تماس میگیره، ولی بازم به هیچ نتیجه‌ای نمیرسه. و عجیب اینه که توی جون 1974 تد میره سیاتل تا به الیزابت سر بزنه، ولی الیزابت با کل شکایی که داشته، این دوتا تصمیم میگیرن که با هم ازدواج کنن و یه قرار ازدواجی تو آینده برای هم میذارن. توی سال 1975 تد تصمیم میگیره قتلاشو یه ذره جابجا کنه. اون فکر میکرد که پلیسا دارن بهش میرسن و کم کم دارن بهش مشکوک میشن. واسه همین قتلاشو میبره توی منطقه کالارادو. توی 12 ژانویه کرل داشته از توی آسانسور میرفته توی اتاق خودش توی هتل و توی همین فاصله کوتاه از آسانسور تا اتاق تد اونو میدزده و چند روز بعد جسد کرل پیدا میشه. توی 14 مارس 1975 یه مربی اسکی به اسم جولی وقتی که داشته از رستوران برمیگشته خونه ناپدید میشه. تد اونو میدزده به قتل میرسونه و بعد از 6 ساعت رانندگی جسد جولی رو توی جای دور میندازه. ولی انگار که تد روی جولی کراش داشت و خیلی بهش علاقه‌مند بوده، چون چندین بار 6 ساعت رانندگی میکنه، میره پیش جسد جولی و بهش تجاوز میکنه. اونقدر این کار رو انجام میده تا جسد جولی تجزیه میشه. ولی متاسفانه در آینده پلیس نمیتونه جسد جولی رو پیدا کنه. 6 آپریل 1975 وقتی دنیس داشته دوچرخه سواری میکرده ناپدید میشه.
توی 6 می تد یه دختر 12 ساله رو از توی مدرسهش میدزده، میبره توی اتاق خودش، به اون تجاوز میکنه، توی وان حموم اونو خفه میکنه و جسدش رو میندازه توی رودخونه. متاسفانه جسد این دختر 12 ساله هم هیچ موقع پیدا نمیشه. 28 جون سوزان از توی دانشگاه خودش ناپدید میشه و چیز عجیب اینه که تد چند دقیقه قبل از قصاصش به قتل سوزان اعتراف میکنه. توی همین زمان پلیس‌های اورگان و واشنگتن داشتن دنبال قاتل میگشتن و دقیقاً همین موقع بود که تازه بایگانی داده پلیس هم راه اندازی شده بود. خب داریم راجع به دهه 70 صحبت میکنیم. اون موقع حتی یه دونه کامپیوتر داشتن که این کار رو انجام بدن و برای اولین بار از بایگانی داده پلیس استفاده میکنن که واسه خودش این تکنولوژی یه انقلابی بوده. اینجا پلیسا یه لیست از آدمایی که اسمشون تده و ماشین فولکس دارن و جمع‌آوری میکنن و میدن به کامپیوتر که 26 نفر لیست میشه که تد باندی هم جزو این لیست بوده. و میرسیم به روزی که تد توی یه شهر کوچیک به اسم گرنجر توی 16 آگوست 1975 داشته دور میکرده که توجه پلیس بهش جلب میشه. وقتی که تد پلیسا رو میبینه پاشو میذاره رو گاز و با سرعت میره، چراغاش هم میبنده. پلیس میگه این چه ریگی تو کفشش بود که چراغاشو بست، گاز داد رفت. پلیس اونو متوقف میکنه و شروع میکنه باهاش حرف زدن. پلیسا میبینن که صندلی شاگرد تد سر جای خودش نیست. بهش میگن مطمئنیم که ماشین تو این شکلی نخریدی. پلیسا تدو از ماشین پیاده میکنن و ماشینش رو کامل میگردن تا یه کیف قطر پیدا میکنن. حالا چرا کیف قطر؟ چون توش یه ماسک دستساز با جوراب شلواری بوده، یه ماسک اسکی، طناب، تبر، کیسه زباله و کلی ابزارهای دیگه مثل یخشکن، چکش، چاقو و غیره. تد به پلیس میگه اینا یه سری وسایل عادیه که من تو خونه داشتم، الانم دارم جابجاشون میکنم با آپارتمان جدیدم. تد مثل این فروشنده ها تو مغازه همیشه یه جوابی داشته که سری بسازه و بگه. ولی یکی از افسرها چون پارسال بهش گزارش داده بودن توی صحنه آدمربایی یه فولکس رو دیدن و اسم اون قاتل هم تد هست، تد باندی رو دستگیر میکنن و بلافاصله آپارتمانش رو مورد بازرسی قرار میدن. به طور باور نکردنی وقتی که آپارتمانش رو میگردن هیچ چیزی پیدا نمیکنن. از اونجایی که چیزی از آپارتمانش پیدا نمیکنن، تد رو آزاد میکنن چون مدرکی نداشتن که اونو نگه دارن، ولی تحت نظارت 24 ساعته قرارش میدن. ولی تد در آینده میگه که من یه آلبوم عکس از تمام قربانیام توی آپارتمانم داشتم که شما پیدا نکردید و بعد اینکه آزادش میکنن سری میره اون آلبومو میسوزونه. فکرشو بکنید اگه اینجا این آلبوم پیدا میشد، پلیسا یه مدرک 100% داشتن که تد رو محاکمه کنن. توی این زمانم کارگاه جلی تامسون پا میشه میره سیاتل تا با دوست دختر تد یعنی الیزابت مصاحبه کنه. تد هم توی همون سال از اونجایی که فهمیده بود پلیسا شک کردن که قاتل یه فولکس داره، تصمیم میگیره فولکسش رو به یه نوجوانی بفروشه. اما بعد از اینکه تد ماشینش رو میفروشه، پلیسا میرن سراغ اون نوجوانه تا ماشین تد رو بگردن. ولی از شانس پلیس اون پسر نوجوان به صورت کامل ماشین رو تمیز نکرده بود، واسه همین پلیسا میتونن 3 تا موی مختلف از 3 تا خانم مختلف توی ماشین پیدا کنن و این موها متعلق بودن به 2 تا از قربانی‌ها که یکیشون ملیسا همون دختر پلیس شهر بود و سومین مو متعلق بود به کارول که از دست تد فرار کرده بود. دوباره تد رو میارن، پلیس همونجور آدما رو به صف میکنه، تد رو قرار میده، کارول رو میارن و کارول سریعا تشخیص میده که این آدم بود که منو دزدید و تد رو نشون میده. تد رو دستگیر میکنن ولی مدرکی نداشتن که تد قاتله، فقط مدرک داشتن که تد میخواسته کارول رو بدزده. واسه همین با وثیقه میتونه آزاد بشه تا روز دادگاهاش. توی دادگاه هم تد گناهکار شناخته میشه واسه اینکه جرمش مورز بوده و به تد 15 سال زندان میدن. ولی تد باندی بعد از 1 سال زندانی بودن توی اکتبر 1976 از سلولش فرار میکنه. اون میره توی حیاط پشت بوتا قایم میشه، ولی چند ساعت بعد میتونن پیداش کنن و چند هفته میفرستنش سلول انفرادی. توی آپریل 1977 تد متهم میشه به قتل یه خانومی توی کالارادو، واسه همین میفرستنش به دادگاه کالارادو. از اونجایی که تد چند ترم حقوق خونده بود، توی دادگاه کالارادو وکالت خودش رو قبول میکنه و باعث میشه بدون دستبند، بدون پابند، با کت شلوار بشوننش اونجا تا به عنوان وکیل خودش از خودش دفاع کنه. وقتی که شما به عنوان وکیل توی دادگاه حاضر میشی، اجازه داری که از کتابخونه حقوقی دادگاه استفاده کنی. و تد هم میگه من به عنوان وکیل خودم اومدم و باید اجازه بدید که از کتابخونه حقوقی دادگاه استفاده کنم. دادگاه هم مجبور میشه که به تد اجازه بده از اون کتابخونه استفاده کنه. وقتی که تد وارد کتابخونه میشه، میبینه پلیسا حواسشون نیست. واسه همین پنجره رو باز میکنه،
از طبقه دوم میپره پایین. با اینکه پاش آسیب میبینه ولی فرار میکنه و میزنه به دل کوهستان. و بعد از 8 روز تد یه ماشین میدزده که از شهر خارج شه، ولی پلیسا دوباره میبیننش و دستگیرش میکنن. اما تد توی دسامبر همون سال دوباره فرار میکنه از سوراخی که توی سقف سلولش درست کرده بود. واسه اینکه بتونه از اون سوراخ رد شه 30 پوند وزن کم کرده بود. منم فکر کنم باید تو همچین شرایطی قرار بگیرم تا بتونم وزنمو کم کنم. تد کلی کتاب جمع کرده بود، برده بود گذاشته بود روی تخت خوابش، روش پتو کشیده بود. بعد از اون سوراخ فرار کرده بود، افتاده بود تو اتاق رئیس زندان، تونسته بود لباسای خودشو بدزده و از زندان خارج شه. تا 15 ساعت فکر میکردن که تد خوابیده تا وقتی که پتو رو میزنن کنار میبینن زیر پتو کتابه، نه تد. اما وقتی که تد همینجور از دست پلیسا فراری بود، یکی از وحشتناکترین جنایتاشو انجام میده. اون توی 15 ژوئن 1978 دزدکی میره خوابگاه دختران دانشگاه فلوریدا. حوالی ساعت 2:45 شب از در پشتی وارد خوابگاه میشه. اول میره اتاق مارگارت 21 ساله، بعد از اینکه بهش حمله میکنه اونو با جوراب شلواری خفه میکنه. بعدش میره اتاق لیسای 20 ساله و اینجاست که اون حمله وحشتناکش رو انجام میده. اون انقدر لیسا رو کتک میزنه تا لیسا از هوش میره. بعد نوک سینه لیسا رو از جا میکنه، با بطری بهش تجاوز میکنه و بعد باسن لیسا رو جوری گاز میگیره که جای دندوناش روی باسن لیسا میمونه که همین جای گاز روی باسن لیسا بعدها توی دادگاه به عنوان مدرک استفاده میشه. بعد از لیسا به 2 تا اتاق دیگه هم حمله میکنه، ولی اونا رو نمیکشه، اما جوری بهشون حمله کرده بود که یه آسیب شدیدی به جمجمه و استخوان فکشون وارد شده بود، در حدی که نمیتونستن تکون بخورن. بچه‌ها این حملات در کل 15 دقیقه طول کشیده بود. اما یه دختری به اسم نینا هولوش ساعت 3 میرسه خوابگاه، میبینه که از طبقه بالا داره صدا میاد. تد هم میبینه که از طبقه پایین داره صدا میاد. نینا میره توی تاریکی یه جا قایم میشه و تد رو میبینه که با یه چوب داره از اونجا فرار میکنه. توی همون لحظه انگاری که تد هیرو بوده، اصلا خستگی حالیش نبوده، از خوابگاه میاد بیرون، میره خونه یه دانشجوی دیگه به اسم شرول و به اون حمله میکنه. توی این حمله شونه شرول از جا در میاد، جمجمه‌اش از 5 جا آسیب میبینه و باعث میشه که تا آخر عمرش کر بشه. از اونجایی هم که شرول یه دنسر بوده دیگه نمیتونه تا آخر عمرش برقصه. توی 12 فوریه تد یه ماشین دیگه میدزده تا بره آلاباما، ولی یکی از افسرهای پلیس اونو نگه میداره. افسر پلیس استلام پلاک ماشین تد رو میگیره و متوجه میشه که این ماشین دزدیه. به تد میگه تو بازداشتی. تد میگه بابا به خدا من نمیخوام برم زندان. یه لگد به اون افسر پلیس میزنه و فرار میکنه. اون لحظه پلیس 2 تا تیر اخطارم به هوا شلیک میکنه و میدوه دنبال تد. حالا تد بدو، پلیس بدو، تا اینکه پلیس بالاخره به تد میرسه، اونو میکوبه زمین و تد رو بازداشت میکنه. بالاخره تد بازداشت شد. وقتی که ماشین دزدی تد رو میگردن 3 تا شناسنامه پیدا میکنن که متعلق بوده به 3 نفری که تو خوابگاه بهشون حمله کرده بود. همچنین 21 تا کارت اعتباری هم تو ماشینش پیدا میکنن و یه تلویزیون دزدی. از هیچی هم نمیگذشته. آخه دهنت سرویس، تلویزیونو داری کجا میبری مرد؟ یادتونه گفتم تد با یه خانومی آشنا میشه به اسم کارول آن که میخوایم آخرای ویدیو راجبش حرف بزنیم. الان اونجاست. کارول آن صاحب 2 تا فرزند بود. اون از اول معتقد بود که تد بیگناهه، واسه همین تد ازش میخواد که به عنوان شاهد بیاد دادگاه و شهادت بده که تد بیگناهه. وقتی که کارول میاد دادگاه، تد بهش میگه کارول با من ازدواج میکنی؟ کارول هم میگه آره تد باهات ازدواج میکنم. یه قانونی توی آمریکا هست که اگه یکی جلوی قاضی از کسی دیگه خواستگاری کنه، طرف مقابلم جوابش مثبت باشه، به طور قانونی اینا زن و شوهر حساب میشن. پس این دوتا با هم ازدواج میکنن. حتی کارول از تد یه دخترم به دنیا میاره به اسم روز و حالا تد باندی بابا میشه. و کارول هم دائما پافشاری میکرده که تد بیگناهه، تا اینکه آخرش تد خودش اعتراف میکنه که من این قتل رو انجام دادم. اونجاست که کارول میگه او تو گناهکاری، تو مریض جنسی، تو این همه قتل انجام دادی و رابطه‌شو کلاً با تد قطع میکنه. حتی گفته شده دقایق قبل از اعدام تد هم جواب تلفن تد رو نمیده و یک کتابم راجع به تد باندی نوشته به اسم غریبه‌ای کنار من. بچه‌ها البته الیزابت بود، همون دوست دختر تد که چند سالی با هم توی رابطه بودن و چند باری به پلیس زنگ میزنه تد رو گزارش میده. اون هم یه کتاب راجع به تد باندی نوشته و از دورانی که با هم بودن اونجا صحبت کرده و توضیح داده. و در نهایت توی ژوئن سال 1979 تد باندی به دلیل قتل، تجاوز و فرار از زندان محاکمه میشه.
و این خبر توسط 250 تا خبرنگار از 5 قاره جهان پوشش داده میشه. واسه همینه که تد باندی انقدر معروفه. و همینطور اولین محاکمه بود که به طور زنده از تلویزیون ملی ایالات متحده پخش میشه و توی 10 فوریه 1980 به 3 بار اعدام با برق گرفتگی محکوم میشه. وقتی که این حکمو میشنوه بلند میشه داد میزنه به هیئت منصفه بگید که اشتباه میکنه. ولی در آینده به 3 تا کارگاه از آیداهو، کلرادو و یوتا اعتراف میکنه که یه سری قتلا هست که شما ازش باخبر نیستید. اون میگفت کلی جنازه توی کلرادو دفن کرده که پلیس هنوز اونا رو پیدا نکرده و وقتی پلیس آدرس دقیق اونا و اسم و فامیلیاشونو خواست تد حرفی نزد. اون از اینجور بازی‌ها با پلیس و کارگاه خیلی انجام میداد. میگفت من یه سری اطلاعاتی دارم که شما از اونا باخبر نیستید. عملاً داشت این کارو میکرد که اعدامش رو عقب‌تر بندازه و بتونه وقت بیشتری برای خودش بخره. توی اون دوران فوق‌العاده معروف شده بود. البته الان هم معروفه ولی توی اون موقع کلی طرفدار داشت. بچه‌ها اونقدر تو چند تا ویدیوهای آخر اون چیزی که الان میخوام بگم و گفتم که برگای خودم هم ریخته. یه سری دختر اونقدر توی اون دوران عاشق تد باندی میشن که خودشونو شبیه قربانیای تد باندی میکردن و میرفتن دادگاه. چون فهمیده بودن که تد از موهای بلند و تیره با فرق وسط مثل استفانی عشق اولش خوشش میاد، خودشونو شبیه اون دخترا میکردن و میرفتن دادگاه تا تد از اونا خوشش بیاد. تد هم البته خودشو چوس میکنه، میگه من از این دخترا میترسم. بابا دهنت سرویس، کل دنیا از تو میترسن، تو از این دخترا میترسی. از صبح تا شب تو کوچه دنبال این بودی که بین اون تجاوز کنی، حالا میگی از این دخترا میترسن. البته حرفمو پس میگیرم. اون دخترایی که عاشق پسری شدن که کلکسیون سر داشته، به جسدا اینقدر تجاوز میکرده تا تجزیه بشن، واقعا اون دخترا ترسناکن. در نهایت 9 سال بعد از حکم اعدامش توی 24 ژانویه 1989 تد باندی توی سن 42 سالگی با صندلی برقی اعدام میشه. بچه بعد از اعدامش مردم میان جلوی زندان شروع میکنن آتیش بازی کردن، رقصیدن، آواز خوندن و کلی شادی میکنن. و بعد از اینکه ماشین نشکش اومد تا جنازه تد باندی رو ببره، مردم پیش اون ماشین کلی داد و فریاد زدن و جیغ و هورا کشیدن و در نهایت جسد تد باندی رو میسوزونن و خاکستر اونو به منطقه نامعلومی توی ایالت واشنگتن پخش میکنن. توی سال 2011 بعد از پیشرفت تکنولوژی DNA تد باندی توی لیست FBI میره برای کلی پرونده باز و حل نشده. و همینطور ماشین فولکس تد باندی رو توی موزه ملی جنایت و مکافات توی واشنگتن دی سی به نمایش عموم گذاشتن. الان هم ماشین تد باندی توی موزه جرایم شرقی توی آلکاتراز توی تنسیه که میتونید برید اونجا و ماشینشو ببینید. بچه‌ها کلی سریال تلویزیونی، کتاب، مستند، مصاحبه راجع به تد باندی ساخته شده که میتونید برید اونا رو ببینید، ولی متاسفانه ما هیچ موقع از تعداد قتل‌های دقیق تد باندی نمیتونیم مطلع شیم. بچه‌ها به پایان یکی دیگه از پرونده‌های خفن جناییمون رسیدیم. نظراتتون رو با من به اشتراک بذارید. ویدیو رو حتما لایک کنید و اگه تا اینجای ویدیو با من همراه بودید یعنی اینکه تو از این ژانر خوشت میاد. پس حتما منو سابسکرایب کن که یه حمایت بزرگی از من کردی. امیدوارم همیشه حالتون عالی و توپ باشه. تا یه ویدیوی دیگه، خدافظ.